چرا ما نوروز رو جشن میگیریم؟ جدی میپرسم، تا حالا بهش فکر کردین؟ چرا یه چیز دیگر رو جشن نمیگیریم؟ اصلا چرا جشن میگیریم نوروز رو؟ بعد اصلا برفرض که جشن گرفتیم، سفره 7 سین چیه؟ چرا 7 تا؟ چرا سین؟ بعد اصلا 7 سینه، چرا تخم مرغ میذاریم سر سفره؟ پس چرا آینه و شمدون میذاریم؟ هر سال بیش از 300 میلیون نفر در جای جای دنیا نوروز رو جشن میگیرن و امروز قراره بفهمید چرا. همه دشمنان از تو پربیم باد، دل بدسگالان به دو نیم باد، همه ساله بخت تو پیروز باد، شبان سیه بر تو نوروز باد. نوروزمون خجسته. درود به همگی، خیلی خوش اومدین به چنلمون. خیلی خوشحالم از این که داریم یک سال دیگر رو در کنار هم شروع میکنیم. ویدیوی امروزمون همونطور که مشخصه درباره آیین نوروزه، ولی توی این ویدیو تلاش دارم راجع به یه سری چیزا صحبت کنم که کمتر راجبش شنیدین. راجع به فلسفه نوروز حرف میزنیم، چرا جشنش میگیریم، فلسفه 7 سین و کلی سوالایی که در رابطه با این سفره وجود داره. یه مقدار راجع به پیشینه تاریخی نوروز حرف میزنیم و امیدوارم که جواب همه سوالاتون رو تو همین ویدیو پیدا کنیم. از اونجایی که همه ما یه تصویر کلی از نوروز داریم، میخوام ویدیو رو با این شروع کنم که چرا ما نوروز رو جشن میگیریم و خیلی عمیق بشیم. اول بپردازیم به واژه جشن که از واژه یسن میاد و به معنای ستایش خداونده. نیاکان ما چون همچین نگاهی داشتن به جشن و شادی، همش در حال جشن و شادی بودن. جشن خیلی زیادی داشتیم ما توی فرهنگ ایرانی و نوروز یکی از مهمترین و کهن‌ترین اون جشن هاست. اگر بخوایم بپردازیم به واژه نوروز بر اساس نظر دکتر فریدون جنیدی، بهتره که به واژه خود روز توجه کنیم که توی اوستا رافچنگه، اگر که درست تلفظ کنم از دوستان زرتشتی، اگر اشتباه گفتم حتما بهم بگید. توی اوستا رافچنگ است، در زبان پهلوی روچ، در زبان کردی روژ، توی فارسی دری و خراسانی روز هست و توی فارسی امروزی هم که بهش میگیم روز. حالا درسته که شکل‌های مختلف داره ولی معنی همه اینا میشه روشنایی و نوروز به معنای روشنایی نو و پدید آمدن روشناییه. برخی هم معتقدند که نوروز روز آغاز آفرینش آدم و فرود آمدن فروهر درگذشتگانه، ولی به نظر مهمترین و زیباترین قسمت نوروز بحث ارتباطش با طبیعته که جناب سعدی در زیباترین شکل ممکن فرمودند که بامدادان که تفاوت نکند لیل و نهار، خوش بود دامن صحرا و تماشای بهار. یعنی چی؟ اعتدال بهاری. پروفسور پاتریک هانت که باستانشناس و استاد دانشگاه استنفورد آمریکا هستند، گفتن که نوروز توی منطقه ایران مهم بوده. چرا؟ چون جایی بوده که آب مهم بوده و به همین خاطر خیلی از اتفاقا بر اساس گاه شماری کشاورزی اتفاق می افتاده. یعنی مردم اون دوران تلاش میکردن که با حالا علم نجوم و ستاره شناسی و همه اینجور چیزا دقیق ترین زمان اومدن بهار رو محاسبه کنن. چرا؟ چون میخواستن کشاورزی کنن، چون مهم بوده که کی قرار برفا آب شه، کوه البرز و کوه زاگرس. از اون طرف کی باید اون چیزی که میخوان بکارن کی باید برداشت کنن. آب خیلی مهم بوده، پس باید حتما میفهمیدن دقیقاً بهار کی میاد و شاید به خاطر همینه که ما یکی از درست‌ترین گاه شماری های دنیا رو همیشه در طول سالیان مختلف داشتیم. ما میگیم نوروزتان پیروز. چرا پیروز؟ ولی به خاطر اینکه توی شاهنامه فردوسی نوروز روز پیروزی جمشید پادشاه پیشدادی بوده که دیوان ستمگر رو شکست میده و در نتیجه تمام بدیها و دروغ و زیاده خواهی و اینجور چیزا از سرزمین ایران رخت بر میبندن و همه جا پر از شادی و راستی و نیکی میشه. بیایید راجع به سابقه تاریخی نوروز صحبت کنیم، چون پس فردا آقایون برمیگردن میگن نوروز که مال ایرانی‌ها نبوده، مال ما بوده. هرچند فکر کنم همین الان هم یه عده بگن. والتر هنینگ میگه که قدیمی ترین سند نوشتاری که ما داریم که اسم نوروز اومده توش، نوشته هایی مربوط به مانی، پیامبر مانی، که مال حدود 1800 سال پیش دیگه، دوران ساسانیان،
بعد از اون ما تاریخ تبری رو داریم، برای اون عده‌ای که خیلی تاریخ تبری دوست دارن. آثارالباقیه ابوریحان بیرونی رو داریم. نوروزنامه خیام هم هست. اینا جاهاییه که خیلی واضح و شفاف اسم نوروز اومده. توی یه سریاش که قشنگ مراسم هم شرح دادن که چه جوریه و چه اتفاقایی توش میافتاده. جدای از اینا یه داستانی داریم به اسم داستان ویس و رامین. یه داستان اشکانیه، ولی خب فخرالدین اسد گرگانی که اومده و این داستان رو نوشته، بازی که اون شخص این کار رو انجام داده حدودا 900 سال پیش بوده. یعنی یه داستان اشکانی، ولی اون با توجه به شنیده هاش و اینجور چیزا 900 سال پیش نوشتتش. توی اونم به نوروز اشاره شده. جدای حالا از همه این اسناد و مکاتب، خیلی از مورخان و پژوهشگران هم معتقدن که نوروز برمیگرده به حتی خیلی قبلتر از همه اینا و برمیگرده به اون دوران اون مهاجرت آریایی ها به فلات ایران. تخت جمشید که رفتین دوستان، یا بگم پارسه، اگر رفته باشید مسلماً سنگنگاره های هدیه آوران رو دیدید. توی تخت جمشید در نهایت زیبایی اومدن یه قسمتی از مراسم نوروز که اونجا برگزار می شده رو نشون دادن و اونم این بوده که 23 تا گروه که هر کدومشون نماینده یکی از ساتراپی های اون دوران بودن رو شما می بینین که مال حالا جاهای مختلف هستن و هدیه های مختلفی دستشونه. خیلی اونجا خودش تفسیر و فلسفه داره اون سنگ نگاره ها، ولی خب ما این نگاره ها رو داریم، نشون دهنده نوروزه. بیشتر چیزهایی که داریم، روایاتی که هست و داستانهایی که گفته میشه، برمیگرده به دوران ساسانیان. یکیش بحث نوروز بزرگه که حتی تو آثارالباقیه ابوریحان بیرونی هم اومده و این شکلی بوده که توی اون دوران نوروز رو که جشن میگرفتن 5 روز اول جشن عموم مردم بوده و همه داشتن جشن میگرفتن و خوشحالی میکردن. روز 6 ما بهش میگفتن نوروز بزرگ و روزی بوده که خسروان و پادشاهان و درباریان جشن میگرفتن. چرا؟ چون اون 5 روز قبل مال مردم بوده، اینا داشتن به مردم میپرداختن. روز 6 رو دیگه جشن اونا بوده. علاوه بر اون یه چیز دیگه ای هم که ما راجع به دوران ساسانیان میدونیم اینه که میومدن و 7 تا دانه خوراکی رو سبز میکردن و میدیدن حالا کدوم یکی از اینا بهتر رشد کرده تو همون بازه زمانی نوروز و میگفتن امسال خوبه که ما اینو بکاریم. کشاورزان تمرکزتون رو بذارید روی این دونه. راجع به این دوباره وقتی بحث سفره 7 سین رو دارم توضیح میدم بیشتر براتون توضیح میدم. این از ساسانیان. پس بعد از ورود اسلام هم خلفای عباسی خیلی تلاش کردن که ما نوروز رو جشن نگیریم. نه تنها خلفای عباسی، خیلی های دیگه هم تلاش کردن که این جشن رو از ما بگیرن، ولی سالها گذشته و ما همچنان داریم جشنش میگیریم. توی بازه زمانی اسلام میتونم بهتون بگم بیشترین مخالفت ها همون ابتدا بود، خلفای عباسی. دیگه بعد دوران مغول ها، سلجوقیان، اینا همه چون خیلی شیفته و علاقه‌مند شدن به فرهنگ ایرانی، اونها دیگه مشکلی نداشتن و این جشن گشته و رسیده به دست ما. امروز یه چیزی خوندم نوشته بود دقت کردین انتظار برای بهار خیلی از خود بهار قشنگتره و دیدم که راست میگه ها. این شور و شوقی که دارید برای بهار واقعا قشنگه و به همین خاطر ما یه سری آیین و مراسم داشتیم قبل از نوروز. یکیش جمع‌آوری گل پامچال و بایچیچکه که توی یه سری از مناطق ایران انجام میدن. اگر توی اون مناطق زندگی میکنین تو کامنت ها حتما بهمون بگین. من در شهر کویری یزد زندگی میکنم، ما اینجا فقط خاک میتونیم جمع کنیم دوستان. یه مورد دیگه ای که داریم جشن‌های نوروزی بودن، یه جوری استقبال میکردن از نوروز، مثل جشن قول و عروس، تکمگردانی که توی استانهای شمالی و غربی مثلا آذربایجان اتفاق میفته. جدای از این جشن‌ها ما خونه تکونی داریم، ولی خونه تکونی دل و گل، یعنی هم دلامون رو خونه تکونی میکنیم هم خونه هامونو، که فکر میکنم شاید چند سال اخیر به این قسمت دل کم توجهی شده باشه. چهارشنبه سوری رو داریم، راجع به اون 2 تا ویدیو ساختیم دوستان، اونجا کامل توضیح دادیم و بعدم که بحث شیرین خرید نوروزی که اونم یه چند سالیه یه مقدار تلخش کردن، ولی همین که افراد دم نوروز میرفتن و چیزای نو میخریدن خیلی چیز زیبایی بوده. خب رسیدیم به جذابترین و پربحث‌ترین قسمت نوروز، سفره 7 سین. چرا 7 تا؟ چرا سین؟ و کلی سوال دیگه. جناب مولانا یه بیت زیبایی دارن، میگن که
متحد نقشی ندارد این سرا، تا مثالی وانمایم مر تو را. دوستان اتفاق نظر نیست، هر کسی یه چیزی میگه، هر شخصی هم دلایل خودشو داره، ولی هیچ انسان تحصیل کرده و آگاهی نبوده که بیاد توی تعداد عناصر سفره 7 سین دست ببره. مثلا بگه 7 تا نیست، 3 سینه، 6 سینه مثلا. هیچ انسان تحصیل کرده، یا حالا شاید یکی رو توی اینستا ببینیم که همچین حرفی بزنه. و دلیل این چی بوده؟ عدد 7 برای ملت‌های مختلف عدد مقدسیه. از کجا میگیم؟ از اونجا که 7 آسمون داریم، 7 دریا داریم، 7 اقلیم داریم، 7 روز هفته داریم. جدای از اون توی ادبیات فارسی هم 7 عدد مهمی بوده. 7 خان رستم، 7 پیکر نظامی، 7 اورنگ جامی. درسته که تو فرهنگ ایران ما هیچ عدد نحس و شومی نداریم که حالا از اون طرف بخوایم خیلی عدد مقدسی هم داشته باشیم، ولی بعضی از اعداد و کاربردشون رو جای زیادی میبینیم و اینجوریه که انگار یه معنای خاصی براشون داشته. پس عدد 7 هم توی فرهنگ ایرانی یه جورایی گره خورده بوده با شادی و خرمی. مثالش هم این که برای عروسی زال و رودابه 7 شبانه روز جشن و پایکوبی داشتن. پس این دلیلی که ما عدد 7 رو استفاده میکنیم. بریم سراغ بحث اصلی و اونم اینه که چی بذاریم تو سفره. یه عده جدیدن دیدم مد شده هی میگن 7 سین نبوده، 7 شین بوده. نمیدونم چرا به دلم نمیشینه این حرف. و از اون طرف موبد دکتر اردشیر خورشیدیان که رئیس انجمن زرتشتیان تهران بودن میگن که این 7 شین درست نیست، چون شما برمیگردین میگین یکی از این شین ها شراب یا شربت بوده و جفت این واژه ها عربیه. چطوری پس 7 شین بوده؟ یعنی اگر یه همچین چیزی هم بوده مسلماً باید بعد از ورود اسلام به ایران همچین سفره‌ای به وجود اومده باشه دیگه. پس 7 شین رو بذاریم کنار. ایشون میگن سفره‌ای که ما میشیندیم، یعنی ما زرتشتیان، 7 تا سینی بوده که توی هر کدوم از این سینی‌ها ما میومدیم یه چیزی قرار میدادیم که نماینده ای از یکی از امشاسپندان باشه. خب پس 7 تا سینی داشتیم، نماینده 7 امشاسپند که میشن خرد مقدس یا سپنتا مینو و نماینده اون خود انسان و کتاب اوستاس که کتاب مقدس بوده میذاشتن سر سفره. بعد از اون وهومن یا پاکندیشی رو داریم، بهمن، همون بهمن خودمون. نماینده بهمن سر سفره تخم مرغ و شیره. احتمالاً دیدین تو سفره زرتشتیان شیر میذارن، این نه همون نماینده بهمنه. بعد از اون اشوهیشتا یا همون اردیبهشت رو داریم که به خاطر اونه که ما شمع میذاریم سر سفره، چون اردیبهشت نمایانگر پاکی و راستیه و خب این باورم هست که آتش و روشناییه که پاکی و راستی رو به همراه داره. بعد از اردیبهشت نوبت میرسه به شهریور که نشون دهنده همون فرمانروایی و سلطنت نیک و پاک. نماد شهریور فلزاتن و به همین خاطره که ما سکه میذاریم سر سفره. چون حالا بعد توی یه قسمتی راجع به 7 سین توضیح میدم، یکی از شروط چیزایی که میذارن سر سفره میگن اینه که باید حتما گیاه باشه و خوردنی باشه و بعد یه عده گفتن برای چی ما سکه میذاریم، سکه نباید بذاریم. سکه از اینجا میاد دوستان. بعدی عشق، مهر و بردباریه یا همون اسفند و نمادش خود سفره است، چون اصلا اسفند مادر زمینه، یه همچین حالتی. علاوه بر اون خرداد رو داریم که نمایانگر رسایی و کماله و مایعاتی که قرار میدیم. مثلا دیدین ظرف آب میذارن، سیب میندازن تو اون، این مایعات نشانه خرداده. و در آخر هم امرداد رو داریم دوستان که نشانه بیمرگی و جاودانگیه و نشونه اونم سبزه است و سیبه که میذارن سر سفره چون گیاهن و رویدنی هستن. این از نظر زرتشتیان. پس از اون طرف دکتر محمد علی دادخواه که پژوهشگر و نویسنده کتاب نوروز و فلسفه 7 سین هستن اعتقاد دارن که 7 سین باید 7 تا شرط یا ویژگی داشته باشه که اون شرط ها رو بخوام براتون بگم اینه که 1. با سین شروع شه. 2. ریشه گیاهی داشته باشه. 3. گیاهش یک گیاه پارسی باشه. 4. خوردنی باشه. 5. ترکیبی نباشه، مثلا
سبزی پلو نمیشه، یه واژه باشه یعنی. 6 هر موقعی از سال در دسترس باشه بتونن برن بگیرن. و 7 قابلیت ماندگاری توی سفره رو داشته باشه، یعنی اونقدر دووم بیاره، یه چیزی نباشه که مثلا حتما باید تو سرما محافظت کنن ازش. مثلا با توجه به این 7 تا ویژگی که گفتم، حالا اون 7 سینی که ما میذاریم سر سفره چیان؟ سنجد، که یه جورایی نمایانگر اون پیمانیه که شخص با خودش میبنده که کارهای سنجیده انجام بده. از طرفی نماینده عشق و مهر و دوستی و اینجور چیزا هم هست. سیب رو داریم که اکسیر جوانی و نماینده تندرستیه. سرکه رو داریم که نمایانگر تحمل ناملایمات زندگیه که دووم بیار بعدش خوب میشه، یه همچین حالتی. سیر رو داریم که اونم هم بحث تندرستی و حالا فوایدی که داره، هم یه جورایی نماینده اون سیری آدمیه، این که جاه طلب نباشه و از انتظارات بالا و بیش از اندازه دوری کنه. دیگه سماق رو داریم که به خاطر رنگش میگن رنگ عشقه و طلوع خورشید، یه جورایی نماینده اونم هست. سمنو رو داریم که نماینده اینه که در عین شیرینی استوار باشیم. و در آخر هم سبزه که یه جورایی مهمترین سینمونه، چون نشونه احترام و دوستی با طبیعته و انگاری نماینده ای از درخت سر سفره و هدفش هم اینه که بگه از درخت مهربانی و فداکاری رو بیاموزیم. این نکته رو هم بگم که این 7 سینی که الان ما میچینیم با توجه به اسناد و مدارکی که داریم میدونیم تا دوره قاجار مسلما همین شکلی بوده، یعنی تا دوره قاجارش مطمئنیم. قبلتر رو هنوز نمیتونیم خیلی با اطمینان حرف بزنیم، ولی خب با توجه به این چیزایی که بهتون گفتم فکر کنم الان جواب یه سری سوالا دستتون اومد دیگه. چرا سکه میذاریم وقتی گیاه نیست؟ چرا شمع میذاریم؟ تخم مرغ میذاریم؟ اینا اصلا با سین شروع نمیشن. ما انگار سفره الانمون یه ترکیبیه از اون باورهایی که زرتشتیان داشتن، بعد با این ویژگی‌های 7گانه‌ای که من براتون گفتم با هم جمع شده این، و چقدر همین زیباست. خیلی از چیزایی که امروز براتون تعریف کردم تو این کتاب اومده، کتاب جهان نوروز، 7 آهنگ، یک فرهنگ از آقای فرزین رضاییان، که یه کتابیه که دیویدی هم داره همراهش، یه مستندی همراهشه و خب دوست داشتم معرفی کنم که بخونید چون واقعا جالبه. یعنی این چیزایی که من گفتم قطره‌ایه از یک دریا، انقدر اینجا کامل توضیح داده، ولی خب یه مقدار هزینه کتابش بالاست و کمیابم هست. اگر که میتونید که تهیه کنید عالیه، پیشنهادش میدم. دم نوروزم هست بخونیدش. اگرم نه که حالا یه چیزای کلی من گفتم دیگه، تعریف کردم براتون، ولی خب میگم خیلی از چیزا توضیحات کامل ترش تو خود کتاب هست. از جمله چیزایی که تو کتاب هست و الان دیگه وقت نیست من راجع بهش صحبت کنم، آدابیه که ما تو نوروز به جا میاریم. یعنی مثلا این عید دیدنی که میریم، عیدی میدیم، مراسمایی که هست دیگه، که اون هم تو شهرهای مختلفمون بین اقوام مختلف و حالا تو کتاب توضیح میده تو کشورهای مختلف به شیوه های گوناگونی برگزار میشه. خیلی خوشحال میشم اگر که مراسم خاصی دارید توی شهرتون تو کامنت ها بهم بگین. ما توی یزد کار خاصی انجام نمیدیم حقیقتا. یکی از چیزهای دیگه‌ای که درباره نوروز خیلی ذهن خودم رو درگیر کرده بود و دوست دارم شما هم بهش فکر کنین و نظرتون رو بهم بگین، رمز پایداریشه. به نظرتون چجوری این همه سال مونده؟ به اعتقاد یک سری از پژوهشگرا بیش از چند هزار ساله که مردم ایران زمین دارن این جشن رو برگزار میکنن و هنوزم هست و چقدر بودن که تلاش کردن که از ما بگیرنش، ولی هنوز هست. یه نظری که من دارم، درست و غلطیشو نمیدونم، ولی اعتقاد دارم هر چیزی که طی صدها سال، هزاران سال دووم آورده چیزیه که باید باشه. یه قسمت مهمی از زندگی ماست، با قسمت مهمی از وجود ما گره خورده و مهم نیست چی کار کنن، نمیتونن ازمون بگیرنش. حسش میکنید دوستان؟ نصیب نوروزیه، از کوی یار میاد. خیلی سپاسگزارم از اینکه تا انتهای این ویدیو هم همراهمون بودین. امیدوارم که براتون جذاب و آموزنده بوده باشه. اگر که دوستش داشتین یادتون نره که لایکش کنین که به دست بقیه هم برسه. دکمه سابسکرایب هم بزنید که ویدیوهای بعدیمون رو از دست ندین.
پیشا پیش نوروزتون پیروز.